بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان نهایت گرامی، دوستان محترم و مکرم و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما دوستان عزیز هستم در قسمت 64 برنامه احکام فقهی در پرتو احادیث نبوی. این قسمتی از برنامه ما هم ادامه قسمت گذشته است. در قسمت گذشته خدمت شما دوستان عزیز در مورد سجده تلاوت و احکام سجده تلاوت که گفتیم سجده تلاوت به اتفاق علما مشروعیت دارد و در نزد جمهور علما سنت مؤکده است و در نزد جمهور علما در 15 جای از قرآن کریم سجده تلاوت مشروعیت دارد و گفتیم که این 15 جای از سوره اعراف شروع میشه که در آخر سوره اعراف یک سجده است و بعد از در سوره رعد و بعد از در سوره نحل و در سوره اسراء و مریم و در سوره حج 2 بار و در سوره الفرقان است و بعد در سوره النحل و در سوره الف لام تنزیل و در سوره فصلت و در سوره صاد و در سوره نجم و در سوره انشقاق و در سوره قلم. این 15 جای در نزد جمهور علما سجده تلاوت در اینجاها مشروعیت دارد و عده از علما روایتی در مذهب امام شافعی و در روایت در مذهب امام مالک قولشان بر این بود که سجده تلاوت در 11 جای است و گفتن که در سوره صاد و همچنین در سوره های مفصل که شامل سوره نجم، سوره انشقاق و سوره قلم است، در اینها سجده تلاوت نیست. و این قسمتی از برنامه ما هم به ادامه همون قسمت گذشته احادیث را بیان میکنیم که بیان کننده این است که سجده تلاوت در سوره صاد و همچنین در سوره 2 جای در سوره حج و همچنین در سوره های مفصل موجود است، چون اینها فقط سوره هایی است که مورد اختلاف است، اما باقی سوره ها اتفاق نظر است. در مورد سوره های مفصل که شامل سوره انشقاق و قلم و نجم است، احادیث از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد است که در این سوره ها سجده تلاوت موجود است. جمله حدیث است که امام مسلم از حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت میکند که ایشان فرمودند سجدنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم فی اذا السماء انشقت و اقرأ بسم ربک الذی خلق. حضرت ابو هریره رضی الله عنه فرمودند که ما با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این 2 مورد در خواندن این 2 سوره سجده کردیم، در هنگام خواندن سوره اذا السماء انشقت و همچنین در هنگام خواندن سوره اقرأ بسم ربک الذی خلق. و این دلالت میکنه بر مشروعیت سجده در این 2 سوره که از جمله سوره های مفصل است. و همچنین از ابن عباس، عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت شده است، امام بخاری روایت میکند که ایشان فرمودند ان النبی صلی الله علیه وسلم سجد فی النجم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هنگام تلاوت سوره نجم که هو هم از جمله سورت های مفصل قرآن کریم است سجده کردند. بنابراین احادیث جمهور علما قولشان این است که در سوره های مفصل که شامل سوره نجم و سوره انشقاق و سوره قلم است سجده مشروعیت دارد و هنگام تلاوت آیه سجده در این سورت ها سنت مؤکده است که قاری یا تلاوت کننده سجده کند. و اما گفتیم که روایتی در مذهب امام شافعی و روایت در مذهب امام مالک است قولشان این است که در این سوره ها سجده نیست و دلیل گرفتن به حدیثی که امام ابو داود از ابن عباس، عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت میکند
که ایشان فرمودن لم یسجد النبی صلی الله علیه و سلم فی شیء من المفصل منذ ان تحول الى المدینه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از اینکه به مدینه منوره هجرت کردن، به مدینه منوره آمدن، در سوره های هنگام خواندن سوره های مفصل یعنی سوره های نجم و سوره قلم و انشقاق سجده نکردن. اما جمهور علما گفتن این حدیث در سندش راوی است به نام ابو قدامه که شخص ضعیف است، لذا این حدیث قوی نیست، حدیثی ضعیف است در مقابل احادیثی که خدمت شما تقدیم کردم که در صحیح بخاری و صحیح مسلم بوده است. و همچنین امام شافعی رحمت الله علیه دلیل گرفتن به حدیث متفق علیه از زید بن ثابت که ایشان فرمودند که قرأت علی النبی صلی الله علیه و سلم النجم فلم یسجد فیها. ما به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سوره نجم را تلاوت کردم و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سجده نکردند و گفتند که این هم دلالت به این میکنه که در سوره های مفصل سجده نیست، چون زید بن ثابت در مدینه منوره بودند و حدیث قبلی حدیث ابن عباس هم دلالت بیان کننده این بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این سوره ها در مکه مکرمه سجده میکردن، بعد از اینکه به مدینه منوره آمدن سجده نکردن. اما جمهور علما همچنانی که ابن حجر در فتح الباری بیان میکنه که این فقط دلالت کننده به این است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای اینکه بیان کنه که سجده تلاوت سنت است نه واجب، لذا ترک کردن یک بار سجده را در سوره نجم ترک کردن و این یک بار بوده به خاطر دلالت این بوده که سجده تلاوت سنت است نه واجب، لذا سجده تلاوت در این سوره ها هم در سوره های مفصل هم مشروع است و سنت است. و در مورد سوره صاد هم که اختلاف بعضی از علماست که گفتن که در سوره صاد هم سجده نیست، عده از علما قولشان به این است که سجده صاد نیست و لذا گفتن که 14 موضع است نه 15 موضع. و در این مورد هم حدیثی از ابن عباس رضی الله عنه روایت شده است که ابن عباس رضی الله عنه فرمودند صاد لیست من عزائم السجود وقد رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یسجد فیها. حدیث در صحیح بخاری است که حضرت ابن عباس رضی الله عنه میفرمایند که سجده‌ای که در سوره صاد هست لیس من عزائم السجود، از جمله سجده هایی نیست که سری از او تأکید شده باشد، یعنی سجده‌ای که در سوره صاد آمده در آنجا تأکید بر سجده نیست، بر سجده تأکید نشده است، به صیغه جزم آمده است، بلکه او خبر میده الله متعال از حالت داود علیه السلام که داود علیه السلام وقتی که داود علیه السلام سجده کردن، چون در آیت است که هل اتاک نبأ الخصم اذ تصور المحراب، بعد از او در آخر میگه که وظن داود انما فتناه فاستغفر ربه و خر راکعا و اناب. و چون داود علیه السلام سجده کردن و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم اقتدا به ایشان سجده کردن فبهداهم اقتدی. و امام نسائی هم روایت میکنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند سجدها داود توبتا و سجدناها شکرا. سجده که در سوره صاد وارد شده در مورد داود علیه السلام، داود علیه السلام این سجده را از باب توبه سجده کردن که به خاطر توبه سجده کردن، اما ما به خاطر شکر الهی سجده میکنیم. پس این حدیث هم دلالت میکند که سجده در سوره صاد مشروعیت دارد و هنگامی که انسان سوره صاد را میخواند و با سجده میرسد سنتی مؤکده است که سجده کند. و همچنین در مورد سجده سوره حج که علمای احناف اختلاف نظر داشتند و فرموده بودند که سوره حج یک سجده است، دو سجده نیست. در این مورد هم حدیثی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد است، از جمله حدیثی است که امام ابو داود از صحابی جلیل القدر عقبه بن عامر رضی الله عنه روایت میکند که ایشان فرمودند قلت یا رسول الله افی سوره الحج سجدتان. عبدالله بن عقبه بن عامر رضی الله عنه فرمودند که من از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدم که آیا در سوره حج دو سجده است؟ قال نعم و من لم یسجد فلا یقرأهما. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که بله در سوره حج دو سجده است و کسی که این دو سجده را انجام نمیدهد باید آیات سجده را هم نخواند. یعنی این تأکید است بر این که هر کس که آیات سجده را میخواند باید سجده کند
و اگر که نمیخواد که سجده کند باید آیه سجده را نخواند. این حدیث اگرچه در سندش علما گفتن که ضعف است، چون در این شخصی به نام ابن الهیعه است و ابن الهیعه در نزد علمای سند ضعیف است، اما احادیث دیگری هم است که این را قوت میبخشد. از جمله حدیث است که امام ابو داود از تابعی جلیل القدر خالد بن معدان رحمت الله علیه روایت میکند که ایشان فرمودند فضل سوره الحج بسجدتین، سوره حج فضیلت داده شده، برتری داده شده به 2 سجده. این در دیگر سورات ها فقط سورات هایی که سجده وارد است فقط 1 سجده وارد است، اما سوره حج در این 2 سجده وارد است و این سوره با ورود 2 سجده برتری داده شده است. و خالد بن معدان که از جمله تابعینی بود که از اهل حمص بود و از جمله بهترین تابعین اهل شام بود که با 70 صحابه دیدار کرده بود و از 70 صحابه روایت کردند. اونها این قول را گفتن اکید که از یعنی چیزی متأکد است که از صحابه این قول را شنیدند. لذا این روایات و این احادیث هم دلالت به این میکنه که در سوره حج 2 سجده است و بنابراین مجموع سجداتی که در قرآن کریم هست بنا به قول جمهور علما 15 سجده است و سنت مؤکده است که انسان مسلمان وقتی که به یکی از این آیات مرور میکند سجده تلاوت را انجام دهد و در سجده تلاوت خود 3 بار سبحان الله گفته این دعا را بخواند که سجد وجهی للذی خلقه و صوره و شق سمعه و بصره فتبارک الله احسن الخالقین. موضوع دیگری که به مبحث ما تعلق میگیرد این است که آیا مستمع شنونده هم سجده کند آیا نکند. این مطلب در حدیثی که علما حدیث متفق علیه است از ابن عمر رضی الله عنه روایت شده است که ایشان فرمودند کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقرأ علینا السوره فیقرأ السجده فیسجد و نسجد معه حتی لا یجد احدنا مکانا لموضع جبهته. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه میفرمایند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آیاتی از سوره های از قرآن کریم را برای ما تلاوت میکردند و با آیه سجده هنگامی که میرسیدند سجده میکردند و ما مستمعین کسایی که گوش میدادیم به تلاوت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به قرائت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ما هم با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک جای سجده میکردیم حتی اینکه یکی از ما جای پیدا نمیکرد که سر خود را برای سجده بنهاند. یعنی اینقدر ازدحام میشد اینقدر شلوغ میشد در وقت سجده کردن که جای برای سجده کردن ما پیدا نمیکردیم. و این حدیث هم دلالت به این دارد که مستمع کسی که قصد شنیدن قرآن کریم دارد وقتی که قاری یا خواننده سجده میکند بر این هم لازم است که این هم سجده کند و این به اتفاق علما هست و علما در مورد مستمع اتفاق نظر دارند که مستمع سجده میکند. و فرق است بین مستمع و سامع. مستمع کسی است که گوش میدهد به خاطر اجر و ثواب و پاداش و اجر و ثوابی که قاری میگیرد مستمع هم میگیرد و بر این شخص وقتی که سجده تلاوت قاری به سجده تلاوت میرسد این هم باید با قاری یک جای سجده تلاوت کند. اما سامع کسی است که فقط از راه میگذرد یک سجده تلاوت را از شخصی میشنود یک شخصی میخواند و میشنود برو سجده تلاوت بنا به قول جمهور علما نیست و سجده تلاوت برای کسی است که مستمع بوده باشد. و اگر شخصی در حالتی بوده باشد که نتواند سجده کند بر روی زمین آیا جواز دارد که بر اشاره سجده کند یا سر خود را بر بالای دستهای خود بنهاند سجده کند. این مطلب هم در حدیثی که امام علمای حدیث او را از امام ابو داود و علمای دیگر از ابن عمر رضی الله عنه روایت کردند که ایشان فرمودند ان نبی صلی الله علیه و سلم قرأ عام الفتح سجدة فسجد الناس كلهم منهم الراكب والساجد في الارض حتى ان الراكب ليسجد على يده. که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عام الفتح سجده کردند آیت سجده را خوانده سجده کردند و مردمایی که در اطراف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بودند همه سجده کردند. بعضی از آنها در راه روان بودند بر روی زمین سجده کردند و بعضی آنها بر بالای سواری بودند. کسایی که بر بالای سواری بودند دستهای خود را نهاده بر بالای دستهای خود سجده کردند. پس این حدیث دلالت به این میکنه اگر کسی که بر بالای سواری بوده باشد و قرآن کریم را تلاوت میکند
یا با تلاوت قرآن کریم گوش میدهد، وقتی با آیه سجده میرسد مشروع است که سجده کند و لازم نیست که پایان شود بر بالای زمین سجده کند، بلکه کفایت میکند که دستهای خود را پهن کرده بر بالای دستهای خود سجده کند. و تا به اینجا احکام سجده تلاوت و پایان میرسد و بعد از دیدن یک برنامه کوتاه دوباره خدمت شما دوستان عزیز هستم با بیان سجده شکر. با ما باشید. کسب روزی حلال. کعب ابن عجره رضی الله عنه می فرماید مردی بر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گذر کرد. قدرت و توانمندی و حرکاتش صحابه را به شگفت واداشت. عرض کردند ای رسول الله، چه میشد اگر از این نیرو و توانمندی در راه الله استفاده میشد؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر این مرد برای کسب روزی حلال جهت سیر کردن فرزندان خردسالش تلاش و کوشش می کند، این عمل وی در راه الله محسوب می شود و اگر برای حفاظت از آبرو و عفت خود و عزت نفسش تلاش می کند، در راه الله محسوب می شود. اما اگر برای ریا و فخر فروشی از منزل خارج شده باشد، در راه شیطان است. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والغم ومن العجز والكسل ومن الجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ارزقني رزقا طيبا حلالا مباركا فيه. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان نهایت گرامی، با سلام مجدد هستم خدمت شما. در قسمت اول این برنامه تکمیله احکام سجده تلاوت را خدمت شما بیان کردم و بعد از او از جمله سجده هایی که در شریعت اسلام مشروع است سجده شکر است. غیر از سجده نماز گفتم که سجده هایی که در شریعت اسلام است که سجده سهو است و دیگر سجده تلاوت است و سومیش هم سجده شکر است. و سجده شکر به خاطر شکر نعمت الله متعال یا به خاطر شنیدن خبر خوشکننده کرده می شود یا به خاطر خبر یک ضرری از انسان دور می شود، به خاطر دور شدن یک ضرر این سجده شکر ادا می شود. مثلا کسی مریضی دارد، برای الله متعال دعا میکند که اگر مریضی از او شفا بیابد، دعا میکند که خداوند متعال مریضی را شفا بدهد و وقتی که میشنود که مریضی از او یا شفا یافته به خاطر شکر الله متعال سجده میکند. یا شخصی مسافری دارد، میشنود که مسافری از او یا گم شده از او پیدا شده است، به خاطر شکر الله متعال سجده میکند. یا مثلا میشنود که مسلمان ها در یکی از جنگ ها با کفار پیروزی و کامیابی نصیب از او شده، به خاطر شکر الله متعال سجده میکند. یا برای خودش یک کامیابی و یک پیروزی بزرگی الله متعال نصیب از او کرده در زندگی از او، به خاطر شکر از او در درگاه الله متعال سجده میکند. این سجده را سجده شکر گفته می شود. در مورد مشروعیت سجده شکر رأی جمهور علما این است که این سجده مشروع است و از جمله سجده های مستحب و مسنونه است. امام علمای مذهب شافعی و حنابله رأیشان و علمای دیگر رأیشان این است. اما مذهب مالکی
علمای مذهب مالکی رحمت الله علیهم رأیشان این است که این سجده مشروعیت ندارد و سنت و مستحب هم نیست. اما علمای احناف رأیشان این است که این سجده سجده شکر نه مکروه است و نه مستحب، به این معنی که جایز است. اگر کسی بکند اشکالی ندارد و اگر کسی هم نکند اشکالی ندارد و در نکردنش چون مکروه نیست در کردنش گناهگار نمی شود و چون مستحب و سنت نیست در کردنش ثواب هم به او نمی رسد و در نکردنش هم کدام گناه و اشکالی برای از او نیست. و اما رأی جمهور علما این است که این سجده سجده شکر از جمله سجده های مستحبی است و مشروعیت دارد و آنچه که دلالت بر مشروعیت از این میکند فعل رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و فعل دیگر صحابه است که در احادیث متعددی از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به ما روایت شده است. از جمله حدیثی است که اصحاب سنن غیر از امام نسائی دیگر اصحاب سنن، سنن ترمذی و سنن نسائی و سنن ابن ماجه و سنن ابو داود و همچنین امام احمد از صحابی جلیل قدر ابی بکر رضی الله عنه روایت میکنند که رسول اکرم صلی الله علیه و که ایشان فرمودند ان النبی صلی الله علیه و سلم کان اذا جاءه خبر یسره خر ساجدا لله تعالی، که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هنگامی که به ایشان خبری میرسید که سبب خوشحالی ایشان میگردید، خبری خوش به ایشان میرسید، خر ساجدا لله تعالی، به سر خود را به درگاه الله متعال سجده کنان میگذاشتند و درگاه الله متعال سجده میکردند و این سجده سجده شکر نامیده میشود. و همچنین در روایت امام احمد آمده که این صحابی جلیل قدر ابو بکر رضی الله عنه میفرمایند که اتى النبی صلی الله علیه وسلم بشیر یبشره بظفر جند له على عدوهم ورأسه في حجر عائشة فقام فخر ساجدا فأطال السجود. حضرت ابو بکر رضی الله عنه فرمودند که روزی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سر مبارک خود را در آغوش ام المؤمنین عایشه صدیقه نهاده بودند و شخصی آمد به ایشان بشارت داد که لشکری که آنها فرستاده بودند بر دشمنانشان پیروز شدند و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سر مبارک خود را از آغوش حضرت عایشه بلند کردند و سر به سجده نهادند و سجده خود را طولانی کردند و این سجده هم سجده شکر است و از فعل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح که امام احمد در مسند را روایت میکند ثابت شده است. و همچنین امام احمد و امام حاکم از صحابی جلیل قدر عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه روایت میکنند که رسول اکرم که ایشان فرمودند سجد للنبی صلی الله علیه وسلم فاطال السجود ثم رفع رأسه فقال ان جبرائیل اتانی فبشرنی فسجدت لله شکرا. حضرت عبدالرحمن بن عوف که یکی از جمله عشره مبشره بالجنه هستند فرمودند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک روزی سجده کردند و سجده خود را طولانی کردند. بعد از او سر مبارک خود را بلند کردند و فرمودند که جبرائیل علیه السلام آمد و به ما خوشخبری داد و ما به خاطر شکر الله متعال سجده کردم. و در روایت دیگری آمده که در مسند احمد که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که جبرائیل آمد و به ما خبر داد که من صلی علیک صلاة صلی الله به علیها عشره، که کسی که برای تو یک درود میفرستد الله متعال برای از او اجر و پاداش 10 درود را میدهد و ما به این خوشخبری جبرائیل علیه السلام به خاطر این خوشخبری جبرائیل علیه السلام به درگاه الله متعال سجده شکر را انجام دادند. و همچنین از افعال صحابه کرام این وارد و ثابت است. از جمله حدیث متفق علیه است حدیث کعب بن مالک، کسی که از غزوه تبوک نرفته بود با غزوه تبوک و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با او و با یارانش به خاطر قطع رابطه کرده بودند تا اینکه توبه آنها را الله متعال قبول کرد و آیه توبه نازل شد
و خوشخبری وقتی که به ایشان رسید، به کعب بن مالک رسید، در حدیث متفق علیه است که کعب بن مالک سر خود را به سجده نهادند و به درگاه الله متعال سجده شکر را انجام دادند. و همچنین حدیث دیگری روایت شده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، حدیث را هم اصحاب سنن روایت میکنند و همچنین امام بخاری و امام بیهقی از صحابی جلیل قدر برا بن عازب روایت میکنند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه را به طرف یمن فرستاد و حدیث طولانی است که حضرت علی بن طالب را آنجا رفتن و دعوت کردند و عده زیادی از مسلمان ها به دین اسلام مشرف شدند و داخل شدند و این موضوع را رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نوشتند. وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نامه امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی الله عنه خواندند، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به خاطر شکر الله متعال سر خود را به سجده نهادند و این هم دلالت به این میکند که سجده شکر در وقت شنیدن خبری که انسان را خوشحال میکند، خبری که به نفع اسلام و مسلمان هاست، خوشحال کننده است، مشروعیت دارد و سنت است که انسان سر خود را به سجده بنهاند و سجده کند. و همچنین سعید بن منصور روایت میکند که حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه وقتی که خبری کشته شدن مسیلمه کذاب را شنیدند، سجده کردند و سجده شکر را انجام دادند. و همچنین امام احمد روایت میکنه که حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه در جنگ با خوارج، در جنگ نهروان، وقتی که خبری کشته شدن یکی از خوارج را که به نام ذوالثدیه بود، ذوالثدیه که نام داشت، وقتی که خبری کشته شدن از او را شنید که در صف خوارج کشته شده، سجده کردند به خاطر شکر الله متعال. و این همه روایات که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده و از صحابه کرام کعب بن مالک و ابوبکر صدیق رضی الله عنه و امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی الله عنه همه دلالت به این میکند که سجده شکر مشروعیت دارد و مستحب و سنت است که انسان وقتی که خبری که خوش کننده است، خبری که به پیروزی اسلام و مسلمان هاست یا خبری که با پیروزی شخصی و نفر را یعنی برای از او خبر میرسد و سنت و مستحب است که سر به درگاه الله متعال بنهاند و سجده شکر را انجام دهد. اما در این سجده چی میگوید؟ بهترین دعایی که در سجده کرده می شود تسبیح و تحمید و تعظیم و شکر الله متعال است که گفتن سبحان الله در سجده و همچنین گفتن الله اکبر و گفتن کلماتی که دلالت به شکر نعمت الله متعال میکند و الفاظ خاصی در احادیث روایت نشده و چیزهای و فقط علما گفتن که هر آنچه که دلالت بر تعظیم و تحمید و تکبیر الله متعال دلالت به شکر الله متعال میکند و الفاظ گفته شود اشکالی ندارد. و تا به اینجا و همچنین سجده شکر فقط یک سجده می باشد و در وقت گفتنش سنت هم است که با گفتن الله اکبر سجده کرده شود و در او سلام و تشهد و چیزها نیست، فقط با گفتن الله اکبر سجده میکند و یک سجده انجام میدهد و در سجده خود هم حمد و ثنای الله متعال را میگوید. و تا به اینجا احکامی که تعلق میگیرد با انواع سجود که سجده سهو و سجده تلاوت و سجده شکر بود در سلسله از این برنامه ها خدمت شما عرض بیان کرده بودم و در اینجا به پایان میرسد و در قسمت آینده باب جدیدی از ابواب نماز که باب صلات تطوع است، نمازهای نفلی هست، خدمت شما انشاءالله در قسمت آینده او را آغاز میکنیم و در اینجا با شما خدا حافظی میکنم. الله حافظ و نگهبانتان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.